دیگه واقعا وقتش بود که بریم سراغ عدد 7. عددی که برای سراسر مردم جهان جذابیتی عجیب و خاص داره. خیلی‌ها 7 رو عدد خوششانسی میدونن و حتی بعضی‌ها اونو عددی مقدس یا الهی تلقی میکنن. ما فهرست‌های هفتایی معروفی تو دنیا داریم، مثل 7 شگفتی دنیای باستانی، 7 گناه کبیره، 7 فضیلت، 7 رذیلت. اما چرا 7؟ مطمئناً تو میتونی 3 تا دستاورد شگفت‌انگیز دیگه از دنیای باستان رو بگی که این فهرست هفتایی بشه 10 تا و چند نمونه دیگه از بدیهای انسان رو پیدا کنی و به جای 7 گناه کبیره 9 گناه کبیره داشته باشی. پس چرا همیشه روی فهرست هایی با عدد 7 توافق میکنی؟ شاید یکی از دلیلاش اینه که عدد 7 عمیقاً در ساختار مفهومی جا افتاده که تقریباً همه انسانها در سراسر جهان با اون آشنان و اون چیزی نیست جز 7 روز هفته. اما چرا باید چنین روش عجیب و نامتعارفی برای اندازه‌گیری زمان اختراع کرده باشیم؟ شاید فکر کنی ریشه اون در داستان آفرینشه، در سفر پیدایش از عهد عتیق یا تورات، جایی که خداوند جهان رو در 6 روز می آفرینه و در روز هفتم استراحت میکنه و به این ترتیب یک هفته رو پایه‌گذاری میکنه. اما برخلاف تصور خیلی ها، عبریان باستان نه نخستین کسایی بودند که از هفته 7 روزه استفاده میکردن و نه خودشون اونو اختراع کرده بودن. در واقع این بابلی های باستان بودند که شکلی از هفته رو که امروز میشناسیم ابداع کردن. این نظام زمانی توسط عبریان در دورانی که در اسارت بابلی ها بودن پذیرفته شد، زمانی که بخشی از جمعیت عبری ها بعد از فتح اورشلیم به بابل تبعید شدند. در همین دوران، یعنی در قرن 6 پیش از میلاد، بخشی از نخبگان، کاهنان و نویسندگان عبری که به بابل تبعید شدند می‌خواستند سنت‌های شفاهی عبری رو که تا اون موقع سینه به سینه نقل می‌شد رو به نگارش و تدوین رسمی در بیارن. این دوران که معروف به دوران اسارت بابلی باعث شد که عبریان که مردمی کوچنشین و کشاورز بودند با فرهنگ شهری و پیشرفته بابلی ها آشنا بشن، مثل پیشرفته ترین نظام حقوقی، تقویم و نظام زمانی منظم، ستاره شناسی و خیلی از فرهنگ های پیشرفته دیگه. پس نویسندگان عبری هنگام تدوین متون مقدسشون خودآگاه یا ناخودآگاه از این مفاهیم تأثیر گرفتن. یعنی فرهنگ فاتح که همون بابله از طریق اقتباس وارد نوشته‌های عبری شده. مثلا یه داستان معروف هست به اسم داستان طوفان که در افسانه‌های گیلگمش بابلی وجود داره. در اون یکی از خدایان به انسانی به اسم اوتناپیشتی هشدار میده تا کشتی بزرگی رو بسازه و از خانواده و حیوانات محافظت کنه. 7 روز طوفان میاد و بعدش پرنده‌ای رو میفرسته تا ببینه زمین خشک شده یا نه. این داستان رو جایی نشنیدی؟ درسته، داستان نوح و کشتی نوح که در تورات وجود داره. حالا همه اینا رو گفتم که بگم همین مسیر باعث شد هفته 7 روزه وارد کتاب مقدس عبری ها بشه و از اونجا به تمدن غرب و در نهایت به سراسر جهان راه پیدا کنه. اما سوال اصلی اینه که چرا یه فرهنگ باستانی باید تصمیم بگیره که 7 روز ساختار منطقی یا مطلوب برای اندازه‌گیری گذر زمانه؟ آخه این ساختار از نظر ریاضی هم راحت نیست، چون نه به طور کامل در تعداد روزهای ماه و نه به تعداد روزهای سال قابل تقسیمه. برای همین هم هست که روز تولدت هر سال روی یک روز متفاوت از هفته میفته. هفته 7 روزه حتی با تعداد انگشتان دست ما هم همخونی نداره. منطقی تر نبود که هفته‌ای 10 روزه داشته باشیم؟ سیستمی که باعث شکلگیری دستگاه شمارش 10 میشه؟ یا اصلاً 10 نه، هفته 5 روزه داشتیم که میتونستیم با یه دست بشماریم و زودتر به آخر هفته برسیم. اما نه، ما 7 روز داریم.
پس حتما باید دلیل بسیار قانع کننده‌ای وجود داشته باشه که بابلیان باستان تصمیم گرفتن این ساختار مناسب تره. پس همه اون چیزی که درباره آفرینش در 7 روز میدونی رو فراموش کن و از نو به این قضیه نگاه کن. اینکه چرا یه تمدن باستانی چنین ساختاری رو خلق میکنه و چه منطقی پشت این انتخاب بوده. خب سایر روش‌های اندازه‌گیری بازه‌های زمانی واضحن، چون از خود جهان پیرامون ما الهام گرفتن. مثلا ما روز رو با چرخه تکرار روشنایی و تاریکی اندازه میگیریم. همچنین میدونیم که این مدت زمان برابر چرخش کامل سیاره‌ایه که روش زندگی میکنیم. برای اندازه‌گیری یک ماه هم ماه رو میسنجیم. منظورم از ماه مونه. این بازه تقریبی برابر با چرخه کامل از تغییر فازهای ماهه که در واقع 29.53 روز طول میکشه. به همین دلیله که لازمه تعداد روزهای ماه رو طوری تنظیم کنیم که با این چرخه هماهنگ باقی بمونه. در مورد یه سال چی؟ برای سال یک چرخه فصلی رو در نظر میگیریم. چرخه‌ای که امروزه میدونیم به دلیل تمایل محور زمین هنگام گردش به دور خورشید به وجود میاد. پس روز، ماه و سال به ترتیب چرخه‌های زمینی، قمری و خورشیدی رو اندازه‌گیری میکنن و اینها از پیش در ساختار طبیعی جهان وجود داشتن. پس بدیهیه که انسان‌ها عادت کرده باشن که زمان رو با این چرخه‌ها دنبال کنن. اما هفته 7 روزه از کجا اومده؟ چه چیزی در ساختار جهان وجود داره که اهمیت عدد 7 رو نشون میده و چه چیزهایی دقیقاً به تعداد 7 است؟ مثل 7 قاره. ولی اینجا یه مشکلیه. مردمان باستان که از 7 قاره خبر نداشتن. مثلا اونا از قاره آمریکا، استرالیا و جنوبگان یا همون آنتارکتیک که اصلا اطلاعی نداشتن. تازه هنوزم که هنوزه سر این که اروپا واقعا یه قاره مستقله بحثه. از کجا میدونیم که مردمان باستان از قاره‌های دیگه خبر نداشتن؟ به خاطر اینکه دانشمندان قرون وسطا نقشه‌هایی می‌کشیدن که فقط 3 قاره رو نشون میدادن. نقشه‌هایی به اسم TO که به خاطر شکلشون این اسم رو روش گذاشتن که در اونها اروپا و آسیا و آفریقا رو مشخص کردن. پس اینو میخوام بگم، وجود 7 قاره توضیح مناسبی برای 7 روزه بودن هفته نیست. خب دیگه از چی 7 داریم؟ شاید بگی 7 تا دریا داریم. واقعیت اینه که تعداد دریاها خیلی بیشتر از 7 است. و این فقط یکی دیگه از اون سنت‌های قراردادی فهرست‌های هفته‌ایه که مردم می‌سازن، مثل عبارت معروف به 7 دریا سفر کردن. حالا بریم سراغ موسیقی. تو موسیقی ما 7 تا نوت داریم. اگر موسیقی خونده باشی احتمالاً میدونی که در گام‌ها یا مدهای موسیقی یونان باستان 7 نوت وجود داره. هنوزم که هنوزه از زمان قرون وسطا تا الان نوت‌ها با حروف A, B, C, D, E, F, G نامگذاری میشن و بعد از G دوباره از A شروع میشه. این چرخه 7 تایی دقیقاً از گام 7 نوتی یونانی گرفته شده و یک تقسیم بندی قراردادی و انسانیه. یعنی ما فقط 7 تا صدا نداریم. صدا در طبیعت پیوسته است. یعنی بین هر 2 تا فرکانس بی نهایت فرکانس دیگه وجود داره. درست مثل اینه که بین عدد 1 و 2 بی نهایت عدد دیگه هست. مثلا روی پیانو یه سری کلید سیاه هم هست. اونها نشون دهنده صداهاییه که بین این 7 تا قرار گرفتن. یعنی اگر اونها رو هم حساب کنیم میشه 12 صدا در هر چرخه. اما اینم بدون که همه فرهنگ‌های دنیا موسیقی رو به این شکل تقسیم بندی نکردن. مثلا در موسیقی هند یا چین از تقسیم بندی‌های دیگه استفاده کردن. برای همینم هست که گاهی این جور موسیقی‌ها برای گوش ما عجیب به نظر میرسن، چون ما به سیستم 7 یا 12 نوتی عادت داریم. اما جالب اینجاست که تمایل غرب به گام 7 نوتی برمیگرده به همون دلیلی که ما هفته 7 روزه داریم.
یعنی توجه به 7 جرم آسمانی قابل دید. 5 سیاره، خورشید و ماه. عدد 7 در واقع یک نظم ویژه داشته، هم در آسمان، هم در موسیقی و هم در زمان. حالا سوال اینه، چرا اصلاً عدد 7؟ این عدد چه ویژگی خاصی داشته که توی زمان، موسیقی و حتی در فرهنگ تا این اندازه مهم شده؟ پاسخ سوال به سادگی روز و ماه و سال نیست، اما اگه با دقت به این جهان نگاه کنی، به خصوص به آسمان شب، میتونی دلیلشو پیدا کنی. اگر در شهرهای بزرگی مثل تهران زندگی میکنی، در یه شبی که آسمون صافه فکر کنم نهایتاً 2 ستاره میبینی. اما مردم باستان پیش از آلودگی‌های نوری امروزی هزاران ستاره میدیدن. یک آسمان پوشیده از چراغ‌های درخشان آسمانی. در میان این هزاران نور، نخستین ستاره شناسان بابل متوجه شدند که چند نور خاص وجود داره. این نورها لزوماً از بقیه پرنورتر نبودن و جزو صورتهای فلکی معروف هم محسوب نمی شدن، بلکه ویژگی متمایزشون این بود که در پس زمینه نورهای ثابت دیگه حرکت می کردن و هر شب در موقعیتی متفاوت دیده می شدن. تمام نورای دیگه موقعیت نسبیشون رو حفظ می کردن و با هم در آسمان حرکت می کردن. مثلا ستارگان صورت فلکی دب اکبر همیشه در یه آرایش ثابت دیده میشن و شکلشون عوض نمیشه. یا 3 ستاره معروف کمربند جبار یا کمربند شکارچی هم همینطور. اما بعضی از این نورهایی که اونا میدیدن سرگردان بودن، نه به نورهای دیگه وابسته بودن، نه به همدیگه و نه در مدار همزمان با زمین قرار داشتن. اونا فقط نورهایی بودند که بدون تلسکوپ و با چشم غیر مسلح قابل مشاهده بودند. به همین دلیل یونانیان باستان به اونا میگفتن سیاره. واژه سیاره در زبان یونانی به معنی سرگردان یا پرسه‌زنه. این اجرام آسمانی شامل عطارد، زهره، مریخ، مشتری و زحل می شدن. و اگر خورشید و ماه که هر دو مسیر ویژه و قابل مشاهده خودشونو دارن به این 5 تا اضافه کنیم، تعدادشون میشه 7 تا. یعنی همون 7 نور ویژه که در باورهای بابلی و یونانی نقش مهمی داشتن و در زبان یونانی به اونا میگفتن سیارات. الانه که ما بین سیارات، ماه و خورشید تمایز قائل میشیم، اما برای مردم باستان همه اینا سیارات بودن، نورهای سرگردان در آسمان. بابلی ها از نخستین منجمان بزرگ تاریخ بودند و احتمالاً اولین کسایی بودند که کشف کردند در آسمان 7 نور ویژه وجود داره که بین زمین و ستارگان دیگه وجود دارن و هر کدوم به صورت مستقل با مسیری منحصر به فرد حرکت میکنن و انگار از یه هدایت هوشمندانه برخوردارن. این 7 جرم آسمانی انقدر برای مردم دنیای باستان ویژه بود که کلی اسطوره و داستان براشون ساختن و طبیعی بود که فکر کنن این نورهای خاص خدایان هستن. ستاره شناسای بابلی که اکثرا خودشون کاهن هم بودن نتیجه گرفتن که این 7 نور نماینده 7 خدای بزرگن که از آسمان بر اونها نظارت میکنن و شایسته پرستشن. اونها نظامی ابداع کردند که هر روز به یکی از این 7 خدا اختصاص پیدا کنه و پس از گذر 7 روز چرخه دوباره آغاز بشه. به این ترتیب هفته 7 روزه متولد شد، ساختاری که با پذیرش اون از سوی عبریان نهایتاً وارد تمدن غرب و سپس به کل جهان شد. هیچ مدرکی وجود نداره که نشون بده عبریان پیش از فتح بابل از هفته 7 روزه پیروی می‌کردن یا حتی داستان آفرینشی بر پایه 7 روز رو داشتن. اصلاً چرا باید می‌داشتن؟ تا زمانی که یک فرهنگ عمیقاً درگیر ستاره شناسی نشه که دلیلی نداره عدد 7 رو خاص بدونه. همونطور که گفتم عبریان چوپان و جنگجو بودن، اما منجم نبودن.
اونا در تمام عهد عتیق فقط از یه سیاره نام بردن، اونم زهره بود که اسم اونو مردم گذاشته بودن ستاره صبحگاهی. بهش ستاره میگفتن چون تفاوتی بین ستارگان و سیارات قائل نبودن. در همین زمان هنگامی که عبریان در تبعید بابلیان مشغول نهایی کردن نسخه مکتوب کتاب مقدسشون بودن، فیلسوف، عارف و ریاضیدان یونانی فیثاغورس که با اشتیاق فراوان در زمینه ریاضیات، موسیقی و نجوم پژوهش می‌کرد، در یونان داشت به همین آسمان نگاه می‌کرد و به همین نکاتی در مورد سیارات رسید که بابلی‌ها پیشتر دیده بودنش. در واقع این خود فیثاغورس بود که واژه سیارات رو برای توصیف این اجرام آسمانی ابداع کرد. اون همچنین اولین فیلسوف یونانی بود که آموزش داد زمین کرویه و از اون زمان به بعد این ایده کروی بودن زمین در بین تحصیل کرده های دنیای غرب جا افتاد و دیگه چیز عجیبی نبود. پس افسانه این که میگه کریستوف کلمب فکر میکرد از لبه دنیا میفته پایین رو فراموش کن، چون کلمب به مدرسه رفته بود و طبق چیزی که هر دانش آموز دوران باستان و قرون وسطا یاد گرفته بود میدونست که زمین گرده. به هر حال فیثاغورس سیارات رو مثل بابلیان خدایان واقعی نمیدونست، بلکه به اونا عقول الهی میگفت که جهان رو با نوعی نظم و هارمونی هندسی و زیبا سازمان دادن و چون به اندازه نجوم به موسیقی هم علاقه‌مند بود، گام‌های موسیقی رو به 7 نوت تقسیم کرد. فیثاغورس باور داشت که اگر انسان بتونه به آسمان پرواز کنه، سمفونی آسمانی رو میشنوه که هر کدوم از این سیاره ها یکی از نوت‌های این گام رو مینوازن و این مفهومیه به نام هارمونی افلاک که بعدها در هنر و اندیشه غربی بازتاب داشت. پس در این بخش فیثاغورس وارد داستان میشه و نشون میده که عدد 7 نه فقط در نجوم بلکه در موسیقی و فلسفه هم جایگاه الهی و هماهنگ یافته‌ای داره. وقتی عدد 7 به عنوان عددی الهی به طور گسترده پذیرفته شد، کاربردهای گوناگونی در ادبیات و نظامهای اعتقادی پیدا کرد و انواع و اقسام فهرست‌های هفتایی به وجود اومد و اینطوری شد که ما می‌بینیم در بسیاری از متون باستانی عدد 7 بارها دیده میشه، نه فقط به خاطر دلیل منطقی، بلکه صرفاً چون عدد خاصی تلقی میشد. مثلا در حماسه باستانی گیلگمش مرد وحشی وجود داره به اسم انکیدو. اون بعد از 7 شب رابطه با یک زن روسپی به دنیای متمدن وارد میشه. بعد 7 جام آبجو می نوشه و میفهمه که زندگی شهری میتونه چه اندازه جذاب باشه. در روایت بابلی ها از داستان طوفان هم قهرمان داستان کشتی رو با 7 عرشه میسازه و باران به مدت 7 روز میباره و کل داستان بر پایه مضاربی از 7 پیش میره. پس هر وقت در ادبیات باستانی با چنین استفاده های از عدد 7 روبرو شدید، این نشونه اینه که اون فرهنگ به نجوم پرداخته و به 7 جرم آسمانی ویژه پی برده بوده. حالا بریم سراغ 7 روز هفته. امروزه اسم 7 روز هفته از همون سیارات گرفته شده که الهام بخش بودن. بابلی ها و یونانی ها از نام خدایانشون استفاده می کردن و چیزی که به فرهنگ غربی رسیده نسخه رومی این نام هاست که بعدها وارد زبانهای اروپایی شد. در مقابل اون چیزی که به ما فارسی زبان ها رسیده از مسیر عبری و عربی اومده. مثلا شنبه یه واژه عبری به اسم استراحته. از یک شنبه تا 5 شنبه یه عدد به اضافه شنبه است و جمعه هم از یه واژه عربی اومده. حالا در زبان انگلیسی ریشه سیاره‌ای نام روزهای هفته ممکنه به طور کامل برای همه قابل تشخیص نباشه. اما برای زبانهای رومی تبار مثل اسپانیایی و یا فرانسوی که ریشه لاتین دارن، ارتباط بین نامهای روزهای هفته و سیارات کاملا واضحه.
اگر به این جدول نگاه کنید خیلی راحت میتونید ببینید که ریشه نام‌های روزهای هفته در زبان انگلیسی از کجا اومده. در ستون لاتین اسم اصلی روزها در دوره‌های رومی رو میبینید که مستقیما از نام سیارات و خدایان گرفته شده. اگر به ستون ژرمنی نگاه کنید میبینید که اسم بعضی از این روزها رو با خدایانشون عوض کردن. پس همونطور که متوجه شدیم ساختار هفتگی و اسمهاشون همونیه که بابلی ها آوردن و رومی ها اسمها رو از آسمان گرفتن و جرمن ها هم رنگ و بوی خودشونو بهشون دادن که نتیجهش شده همین اسمهایی که امروزه در زبان انگلیسی استفاده میشه. حالا یه نکته جالب بهتون بگم. در اوایل قرون وسطا یه اسقف مسیحی معتقد بود که نامهای روزهای هفته چون بر اساس خدایانه بیش از حد بت پرستان است. پس یه جنبشی رو آغاز کرد تا همه نامهای روزهای هفته رو تغییر بده و به جای اونها از شماره استفاده کنه. حوزه نفوذ اون اسقف در کشور پرتغال امروزی بود. به همین خاطرم هستش که در زبان پرتغالی روزهای هفته به جز شنبه و یک شنبه که اسمای خاصی دارن بقیهشون فقط شماره گذاری میشن. و یک نکته نهایی، چرا ترتیب روزهای هفته که الان فهمیدیم به این صورته؟ خورشید، ماه، مریخ، عطارد، مشتری، زهره، زحل با ترتیب شناخته شده سیارات در دوره باستان که به این صورت بود متفاوته. زمین، ماه، عطارد، زهره، خورشید، مریخ، مشتری، زحل. دلیلش خیلی جالبه. بر اساس درک باستان از نظام کیهان زمین مرکزیه. یعنی اگر به آسمون نگاه می‌کردی و زمین رو مرکز همه چیز می‌پنداشتی، ترتیب آسمانی اینطوری بود: زمین، ماه که از همه نزدیکتره، عطارد، زهره، خورشید، مریخ، مشتری، زحل. واقعا شگفت‌انگیزه که منجمان باستان بدون تلسکوپ یا بدون شبیه سازی‌های مدرن ترتیب سیارات رو با چنین دقتی تشخیص داده بودن. اگر فقط به جای زمین خورشید رو بذاری و ماه رو ورداری، دقیقاً همون ترتیبی به دست میاد که امروزه در مدل خورشید مرکزی میشناسیم. اما با تمام این اوصاف ترتیب نام‌های روزهای هفته با این یکی نیست. دلیلش هم اینه که رومی ها علاوه بر پذیرش نظام بابلی ها و یونانی ها تقویم خورشیدی و تقسیم 24 ساعته شبانه روز رو از مصریان یاد گرفتن. بعد اومدن این دوتا سیستم رو با همدیگه ترکیب کردن. اینطوری به هر سیاره نه تنها یک روز رو اختصاص دادن، بلکه هر ساعت از هر روز رو نیز اختصاص دادن. و براشون اینطوری بود که ترتیب سیارات بعد از هر 7 ساعت تکرار می شد. برای مثال، روز ساندی با ساعت خورشید آغاز میشه. ساعت دوم متعلق به ماه بود و به همین ترتیب ادامه داشت. اونا اومدن 24 ساعت رو به 3 تا چرخه 7 ساعته و 3 ساعت اضافی تقسیم کردن که همین 3 ساعت باعث میشه که روز بعد به سیاره بعدی در چرخه اختصاص پیدا کنه. بذار واضح تر بگم. طبق اون چیزی که باستانیان از ترتیب اجرام آسمانی داشتن، ما یه همچین شکلی رو داریم. حالا سوال اینه که چرا روزهای هفته هم به همین ترتیب نیستن؟ گفتیم که رومیان اومدن 24 ساعت رو به 3 تا 7 به اضافه 3 ساعت اضافه تقسیم کردن. حالا اگر ساندی روز اول هفته خورشید باشه، 3 تا 7 رو بعد دور این چرخه بچرخیم و 3 ساعت اضافی رو جلو بریم توی این چرخه. به ماه میرسیم. پس روز بعدی هفته اسمش رو از ماه میگیره و میشه ماندی. میبینی هرچند که عدد 7 معمولاً به راحتی تقسیم پذیر نیست، اما در اینجا کاملاً جواب میده و منطقی به نظر میرسه. اینطوری در طی 7 روز از تمام 7 جرم آسمانی عبور میکنیم و چرخه دوباره آغاز میشه.
پس ترتیب سیارات در نظام زمین مرکزی باستانی دوباره چیده شد تا به نظم خاصی برسه که امروزه هنوز در نام روزهای هفته دیده میشه. و این بود کل داستان یک هفته. پس در زندگی روزمره‌مون نام خدایان باستانی نهفته است که برگرفته از سنت بسیار کهن بابلیه که آمیخته از اسطوره، نجوم و ریاضیاته که پس از عبور از فیلتر رومی ها به تمدن غربی رسیده. در تمام این ساختار عدد 7 طنین اندازه، عدد خاص، خوشیوم که بیشتر مردم نسبت به اون احساس مثبتی دارن، هرچند که اغلب نمیدونن دقیقاً چرا. به دنیای پیرامونت نگاه کن، هر جا اشاره رازآمیز به عدد 7 دیدی، به یاد ستاره شناسان بابلی بیفت که حدود 4000 سال پیش با ترکیب علم و اسطوره جهان امروزت رو شکل دادن.